نحوه باز کردن اوراق کردن کمک جلو سوزوکی دیاره 650 که الان یه دونه ارسالی ما داشتیم سمت ترمزش هم هست. ایراد فنی چی بوده؟ نشتیه روغن داشته، از کاسه نمدش مشخصه. توی این محصول ها خیلی باید توی تامین و نگهداریاش دقت کنن که متاسفانه این کار رو انجام نمیدن. حالا اشتباه نشه که این نسل از کمک ها خودش حالت کاسه داره که خودش تو همه با گرد و خاک و مثلا موادی خارجی که در معرض خود کاسه نمد و میل کمک قرار میگیره. گرد مخصوصا موتورهای تریل و کراسمون همون ریز گرد و غبارایی که بینی به میل کمک میشینه و دور تا دوره جداره های کاسه نمد حتی رو لبا خودی کاسه نمد میشینه. این ریز گرد خودش باعثی خط خش میشه. اگر که دقت کرده باشی تو مثلا زمانهای قدیم یا حتی مکانیکا الان هم وقتی که بخوان دستاشون خیلی سیاه باشه بخوان مثلا با مواد شوینده بشورن سعی میکنن با خاک اره بشورن، یا حالا جدیدن از پودری قهوه استفاده میکنن، یا دیگه نباشه تو بیرون باشی آفرود زنگلی جای باشه حتی ماست هم کاربرد داره، ماسته با یه مقدار ریکا هم که داشته باشی. اینا میخوام بگم که نقش اون ریزگردا چقدر زیاده که مثل همون که کثیفی یا دستا میبره یا ظروفا تمیز میخونه مثل یه برسی میمونه رو خودی میل کمکم به همین صورت خط میندازه و باعث حتی خرابی میل کمک و کاسه نمدا میشه که بیشتر تو موتورهای کراس و اندرو موتورهایی که با خاک سر و کار داشته باشن این مشکل دیده میشه. خب زمانی که شما خواستید باز کنید مثل ما بقیه کمک ها این مدل کمک هم از نسل قدیم کمک های موتور تریله که به صورتی ساده هست، یعنی ساده پاچه کمک پایینه میل کمکه و روغن و فنری که داره تو خود میل کمکه. تو موتورهای نسل الانش کمک ها برعکسه به این صورت. تو این مورد زمانی که بخواد باز کنید که تو بیشتر کمک ها هم هست، الان صرفا در رابطه با این مورد صحبت میکنیم، سر کمکش آچار 22 میخوره به خاطر اینکه زخمی نشه. من یه پارس گذاشتم و بوکسم رو قرار دادم که جا رد ابزارم کمتر بمونه. اگر که آچار و جا پیچ خیلی کیپا کیپ بود میتونید از کاغذهای آلومینیومی استفاده کنید، میتونید از یه سری از ورقای پلاستیکی نایلونی استفاده کنید و بازش کنید که کمتر جا رد ابزار، مخصوصا قسمتی بالایی که تو چشه دقیقا مثل دوتا چشه فرمونه که تو دست باشه، این دوتا مثل چشه سر کمک ها بهترینه که جا رد ابزار روش نمونه. من الان برای این موتور پارچه استفاده کردم، بوکس 22 گذاشتم. اگر که موتور باشه نیاز نیست که کمک سر گیره بسته بشه، میتونید میل کمک ها تو کورپی بذارید، پیچ کورپی رو صفر کنید و کورپی خودش این کمک ها بغلش رو کنه و روش کار کنه. اگر که بوکسی برقی یا بوکسی بادی داشته باشید میتونید بوکس برقی یا بادی بذارید و بازش کنید. اگر که اون هم نبود، نه کورپی بود نه بوکس برقی یا بوکسی بادی بود، میتونید از گیره استفاده کنید. منتها شرط داره، یه سری از گیره هایی هست که اون گیره ها مخصوصه اصلا کمکه، یعنی طراحی شده برای عمده متعلقات یا ابزارآلات یا قطعاتی که از جنس لوله‌ای هستن یا شمایل لوله‌ای دارن.
که رو خود گیره ها به این صورت که حتی درجه هم داره. چرا؟ به دلیل اینکه زمانی که میخواد کمک رو ببنده یا هر لوله دیگه یا ببنده، لوله را دو پهن نکنه. لوله که له بشه را به این میگن لوله دو پهن شدن. مثل یه فرزند مثلا یه قوطی رانیا شما حسابش بکنه، از پهلو که فشارش بدی یه کمیه که خم میشه را تو علم فنی یا استاکارا فنی میگن این دو پهن شد. به دلیل اینکه اون حسی دو پهنی دست نده، باید شما چی کار کنی؟ از اون جیره ها استفاده کنی. ولی من میذارم دالا بر این که شما آقا اون جیرم نداری، پس حتما بیا یه کاری کن که یه چنین بس هایی برای گیره تعمیرگاه اوکی کن. اینا رو کاملا صیقلیه. چرا؟ گیره های معمولی که هست دندونه هست که علتش هم اینه که به خاطر فرار نکردن قطعات دیگه، به خاطر اینکه قطعه رو بهتر بتونه کیپ کنه و بغل کنه. ولی زمانی که شما خواستی برای کمک استفاده کنی، حتما گیرت یه چنین بستایی داشته باشه که کمتر میل کمکت آسیب ببینه. خب و حالا همه این مواردم که دقت کردی، حتی اون گیر حرفه‌ای هم که داشتی، بهتر اینه که قسمتیه که میخوای به گیره ببندی نه سمت پایین باشه. ببین هر گونه ابزاری، شست و شو، خواستی اینا بزنی زمین، قلم و چکش بزنی، هر آن کاری که خواستی بکنی باید تبحر داشته باشی و باهوش باشی تو قسمتی که قرار کمک پایین بالا بره هیچ گونه ضربه و آسیبی نبینه یا جا ردی از ابزارت نمونه. ببین اگر که هر گونه خطا خشید، رد ابزاری، دو پنی، جا چکش چیزی بمونه، شما هر آن کاسه نمیدی هم که بذاری، اصلا بذار روغن گیری سم بریزی تو پاچه کمک نشدی خواهد داد و چرب میکنه. پس هر قسمتی از میل کمک ها به گیره نبند، مخصوصا قسمتی که کورس خود بازی کردن میل کمک. موردی بعدی هم که هست، اون 2-3 سانت اولی کمک هم نبند. چرا؟ چون میای اون 2-3 سانت اولی کمک ها ببندی، تازه پیچده کیپش میکنی، حتی جا رد ابزارش هم هست. بیار دور بینو ببین، این جا ابزار گیره. قبلا هم این کمک باعث شده که جا گیره خودش روش هست. این باید سعی کنی که اینا نباشه. شما زمانی هم که خواستی میل کمک ها به گیره ببندی، حتی گیرهایی که اختصاصی و حرفه‌ای هستن، مختص به کمک و لوله ها هستن، باید این 3-4 سانت اولی کارا نبندی. از 3-4 سانت به این پایینشه تا این 10-15 سانت شما مجازی که روش کار انجام بدی. ببین اینجا را باز این قسمت هم جا خط تا شیارایی که رو خودی کمک بوده، اینجا جا کورپیاس هست روش. پس میای الان میل کمکه دا میذاری 3-4 سانت آزاد میذاری، خب و محکمش میکن. داستانم مثل همیشه به این صورته که با توجه به فشار ضربه‌ای، فشار ضربه زمانی که یه مقداری گیرت صفر شد، بوکس دست بوکس ها میذاری و به صورت تقی و ضربه‌ای میزنی. خلاصی خود ابزاره داری، علاوه به ابزارا چقدر خلاصی داره. من خلاصی ابزارم رو میگیرم در راستاییه که میخوام بازش کنم و راحت باز بشه. نیست الان دوربینا که بیاری، این قسمتیه که من به گیره بستمش،
نشون میدم که اصلا کلا هیچ با توجه به اینکه این گیرم محکمه هیچ گونه ردی از گیره روی میل کمک نیست. الان من این واشه رو برش دارم که نیفته که میخوام میل کمک رو باز کنم. ببین هیچ گونه ردی روی میل کمک من روی این قسمتی که بستم نیست. به این صورت واشرم من در آوردم. ببین الان آروم میل کمک رو میدم پایین. این قسمت یه بوش رو میذارم. بعد فنر رو یه مقدار حائلش میکنم که قرار روغنم بریزه تو ظرف بریزه. این کمکم باز شده و اشتباه بسته شده. همیشه هر کمکی رو که باز کردید این طرفی که فشرده تر کمکه باید رو به پایین باشه. حتما این کمک برعکسه و واشری هم که قرار گرفته میاد رو فنر نه رو بوش. این تا این قسمت. الان شما اجازه بده که روغن ظرفه تخلیه بشه، روغن کمکه تخلیه بشه. به این صورت من کمک میکنم که روغنی اگر که داشته باشه روغن تخلیه بشه. این روغنش هم به تازگی حتی رو این کمک هم کار کردن. از رنگ روغن مشخص، رنگی رخسار مشخص. و الان خود پاچ کمک ها میبندم تا پیچه کفه. کمک ها با بوکس آلنی 8 باز کنم. با آلنی 8 هم میتونید باز کنید. خلاف عقربه ساعت باز بشه که برای اینا هم همیشه گفتن که سعی کنید اینا رو به صورت ضربه‌ای تقی باز کنید. راحت باز میشه. ببین میچرخه راحت. خب الان دیگه رفتش تو حالت هرزی یعنی آزاد. نیازمند به ابزار دارم که بتونم میل سوپاپشو باز کنم. الان ابزارشو میاد با یه پروفیلی 1:1 80 سانتی متر گذاشتم. و پیچ کفا بازش کردم با آلنه 8. این سوپاپ کمک و فنر کمک. فنر سوپاپ. ببینید به این صورت و بازش کردم. الان تو مرحله بعدی خاره خود کاسه نمیدم که در بیارید از این قسمت. موقع پیچ گوشت ابزار زدنی برای در آوردن خاره سعی کنید که خط نیفته به میل کمک. این که گفتم مثل خود کاسه میمونه. اینا این مدل الان این زنگ زده. چرا؟ تو شست و شو اصلا جل و لای اینا تو این محفظ جل میمونه، آب میمونه و خودش خیلی درصد خرابی اینا رو میبره بالا. خب الان ضربه میزنید و خیلی آروم که به لباس حالا جای دیگه نپاشه و در میاد. تو خود پاچه کمک یه بوش داره، بوشی که سر خود سوپاپ کمک.
حالا موقع بستن بهش اشاره میکنم، یعنی سوپاپ رو میزنن جا، سوپاپ، فنر سوپاپ، میل کمک، به این صورت. خب این بوش کارش اینه، بوش اینجا قرار میگیره و بعد پاچه کمک میاد و پیچه کف خود کمک باز میشه به این صورت. خب میل کمک یه گردگیر کاسه نمد و خود کاسه نمد. واشر، حلقه دوره، میل کمک و باز هم حلقه دوره میل کمک. نقشه اینا دید اجزا دون به دون موقع بس هم بهش اشاره میکنن که بدونید که هر کدوم از اینا چه نقشه و چه وظیفه‌ای دارن تو سیستم کمک. اینا شسته میشه و بعد تعویض کاسه نمد کمک زده. موقع شستشو کردن این قطعات ضد بنزین هست، ولی سعی کنید که زیاد تو بنزین نمونه، زود شسته بشه بره کنار و آماده بشه برای تعویض کاسه نمد و مراحل اجرایی بستنش.